استقلال مالی تو این شرایط دلار بالای 90,000 تومان. این ویدیو اصلا سناریوی واسش نچیدم، فقط و فقط به درد کسایی میخوره که آقا میخوان توی ایران درآمد دلاری داشته باشن و به استقلال مالی برسن. این از این. من محمد حسین پیرزاده هستم، یوتیوبر و طراح سایت. تو این ویدیو کلا میخوام راجع به اینکه آقا خودم چجوری به استقلال مالی رسیدم توی ایران و اینکه اصلا سرگذشت کل زندگی رو واسهتون تعریف کنم. من توی سن 5 سالگی پدرم رو از دست میدم بر اثر سرطان و این دیگه اصلا من که خاطره خیلی زیادی از پدرم ندارم، ولی خب دیگه حالا تقدیر بوده، زندگی بوده، هر چیزی بوده، گذشته رفته. بعد خیلی حوزه تکنولوژی و از همون بچگی دنبال کارهای کامپیوتری و اینستاگرام که اصلا نبود اون موقع، کار کامپیوتری و با کامپیوتر ور رفتن خیلی علاقه داشتم. همینجور رسید مثلا تا 13-14 سالگی خیلی پیگیری برنامه‌نویسی و طراحی سایت بودم. اون موقع زبان برنامه‌نویسی پایتون تازه اومده بود، داشت جون میگرفت، اصلا عالی. ما چسبیده بودیم به پایتون رو یاد گرفتیم. بعد کلی دوره آموزشی همینجوری گذروندم، رایگان بیشترش، یعنی 90% رایگان بود، مثلا پول نداشتم. مثلا اونایی هم که پول میدادن، مثلا دوره برنامه‌نویسی پایتون رو من به نظرم 20,000 تومان پول دادم گذروندم. همینجوری آقا گذروندم. مثلا چند تا پروژه تونستم بگیرم، اصلا پروژه‌ام درست هم حتی یادم نمیاد، مال خیلی وقت پیشه. این سیستم هم اصلا نداشتم، یه سیستم خیلی داغون داشتم، با این کار میکردم. بعد همینجوری تو دنبال طراحی سایت بودم. اومدم آقا سرچ کردم توی وب که آره طراحی سایت با وردپرس. دیدم یه دوره آموزشیه که طراحی سایت با وردپرس قیمتش 700 خورده 740-50 هزار تومان اگر اشتباه نکنم بود. کجا بود؟ حالا کلاس حضوری بود. ما باید میرفتیم شیراز و میومدیم. خب من بچه دارابم و تا شیراز 4 ساعت با اتوبوس راه داشتم، شنبه، دوشنبه، چهارشنبه، ساعت 10 تا 1، 10 صبح تا 1. حالا کجا بود کلاس؟ مدیریت صنعتی شیراز، به خیابون ارم نبش کوچه 2. کسایی که شیرازی هستن توی کانال یوتیوبم اول چاکریم، دمتون گرم، خیلی دوستتون دارم دیگه، خودتون میدونن کجاست. الان من اونجا طراحی سایت یاد گرفتم. استارتش از اینجا خورد. طراحی سایت آقا ما یاد گرفتیم و بعد حالا رفت آمدش چی؟ اینقدر دردسر داشتم. ببین من که پولی نداشتم، حامی هم نداشتم، پدرم هم فوت شده بود، پیش پدر بزرگم کلا زندگی میکردم و الانم اونجا دارم زندگی میکنم. اومدم با پول توی جیبیام، خدا شاده هیچ وقت یادم نمیره، هفته گمونم 40,000 تومان پول تو جیبی داشتم. با این 40,000 تومانه آره هزینه رفت و آمد اتوبوس میشد. 4 صبح بلند میشدم میرفتم خودم ترمینال، توی اتوبوس میشنستم میرفتم شیراز، برمیگشتم میرفتم شیراز، میرسیدم ترمینال مدرس، از ترمینال مدرس اسنپ و اینا که بود، اصلا پول نداشتم برم، میشینستم توی مترو تا اونجا، به نظر 20 دقیقه راه بود تا نزدیکترین ایستگاه مترو به اونجا راه بود. میرفتیم آقا آره میرسیدیم، دقیقاً تنظیم کرده بودم، میرسیدم مثلا 20 دقیقه قبل کلاس میرسیدم اونجا، میرفتم کلاس طراحی سایت توی مدیریت صنعتی. بعدش هم برمیگشتم. خدا شاده نمیخوام بگم آقا من آدم زرد کشیده ای هستم، من اینجور چیزا اصلا نیستم، ولی خدا شاده با یک کیک آمیوه میخریدم توی ترمینال مدرس، میشنستم توی اتوبوس، برمیگشتم دارا و اینجوری شد که آقا 1-2 ماه گذشت، نمیدونم چقدر، اصلا شاید این اعدادی که مثلا دارم میگم که یکم کم و زیاد باشه، چون درست دیگه توی ذهنم نیستش. یه مدت گذشت آقا، کلاس‌ها تموم شد، شنبه، دوشنبه، چهارشنبه کار ما کلا تموم شد. اولین پروژه‌ای که گرفتم از طراحی سایت، 1,000,000 تومان بود از طراحی سایت. 600,000 تومانش گیرم اومد، 400,000 تومانش رو بهم نداد. یادمه برای یه باشگاه بدنسازی خیلی معروف توی شیراز یه سایت تک صفحه‌ای می‌خواست، طرف اینقدر دهن من سرویس کرد، به زور این پروژه رو بهم داد. بعد از کلی وقت دونستم 600,000 تومان هم چی گمونم 100 تومان 200 تومان اینجوری خرد پوله رو گرفتم، شد 600 تومان، 400 تومانش هم بهم نداد. خودش هم گمونم 10 میلیون تومان گرفته بود. زد به جیب و رفت. آقا ما پروژه رو گرفتیم، گفتم ببین باید من زندگی خودم تغییر بدم، اصلا نمیشه، شرکتم نمیرفت، اون روحیه جاه طلبی رو داشتم، خیلی زورم میومد برای کسی برم کار بکنم، گفتم باید زندگی خودم رو تغییر بدم. اومدیم توی این پیج اینستاگرام زدیم، شروع کردیم به ساخت ویدیوهای تبلیغاتی و استوری موشن و این چیزا، تازه باب شده بود. شروع کردیم ساختن اونا. یه پیج زدیم، 2000 تا فالوور، شکست خوردیم. بعد از 6 ماه نابود شد پیج رو، کلا دیلیت کردیم.
یه پیج دیگه زدم برسید به 3000 تا فالوور بعد از 6 ماه به اسم نووان. شاید خیلیاتون که منو بشناسین به اسم نووان بشناسین. اون موقع تازه چنل یوتیوب هم شروع کرده بودم، اسمشو گذاشته بودم نووان. چرا؟ چون هیچ کس، من واقعا هیچ کسی رو نداشتم، اینو گذاشته بودم نووان. بعد آقا گذشت برسید به 2600 تا فالوور. دیدم آقا اینجا چنل یوتیوب خودم رو راه اندازی کرده بودم، ولی نه بلد بودم، نه کسی رو داشتم، نه اصلا کسی بلد بود. خب من دارم جایی زندگی میکنم به خدا هیچ کسی اصلا نمیدونه طراحی سایت چیه. من اگر توی شهر خودم کسی طراحی سایت بلد بود نمیرفتم حضوری کلاس شیراز. به خدا میگم من دارم جایی زندگی میکنم که آقا کسی اصلا نمیفهمه طراحی سایت چیه، نمیفهم که آقا اصلا با طراحی سایت میتونه اینقدر درآمد داشته باشه واسه. به خدا قسم. آقا داشتم میگفتم یه پیج زدیم و رسید به اونجا باز شکست خوردیم، پیجو کلا دیلیت کردیم، یه پیج دیگه زدیم به اسم محمد حسین پیرزاده. 1000 تا هم به نظرم سابسکرایب داشتم، 1000 تا سابسکرایب داشتم، ولی 4000 ساعت واچ تایم یوتیوب رو نداشتم. اینقدر خوشحال بودم درآمد دلاری یوتیوب بهتره کنم. شنیده بودم که آقا یوتیوب میشه به درآمد دلاری رسید. اون موقع دلار به نظرم 30000 تومان بود اگه اشتباه نکنم. شروع کردیم آقا به فعالیت کردن توی یوتیوب و همینجوری ویدیو میذاشتیم. به خدا قسم سیستمو به 1000 تا بدبختی و با زور و جمع کردن و پول و هر بدبختی بود این سیستمو خریدم. بعد هیچ چیزی نداشتم، میکروفون درستی که اصلا نداشتم، نور و اینا که نداشتم مطمئنم. بعد گوشیم به خدا یادم نمیره، یه گوشی S6 سامسونگ داشتم، توی کما بود گوشی آقا، باید میزدیش توی شارژ ازش استفاده میکردی. نمیتونستم من با این فیلم برداری بکنم. خب فیلم برداری که نمیتونستم بکنم، یعنی آقا من به خدا یه ویدیو دارم 21 بازدید گرفته، بری ویدیو رو ببینی اینجوریه، اصلا کجم. من نمیتونستم، به خدا نمیتونستم صاف، یعنی اصلا نمیفهمیدم که باید صاف بشینی توی ویدیو. کادر بندی ویدیو رو بلد نبودم توی یوتیوب، به خدا قسم کسی هم نداشتم که بهم کمک بکنه. دارم اینا رو بهت میگم که انگیزه بگیری، میشه واقعا میتونی به درآمد برسی و زندگی خودت رو تغییر بدی. آقا رسید به کجا؟ آره یکم از چنل یوتیوب هم درآمد داشتم، شروع کرده بودم به مثلا پشتیبانی و مشاوره دادن، آموزش‌های تخصصی، مثلا کلاس تخصصی طراحی سایت برگزار می‌کردم. 100,000 تومان 200,000 تومان می‌گرفتم. مثلا اولین درآمدی هم که از پیج اینستاگرامم داشتم 30,000 تومان بود. آره پکیج آموزشی رو می‌فروختم، آموزش‌های تخصصی میدادم با درآمد خیلی کم. توی یوتیوب هم داشتم فعالیت می‌کردم، بلدم نبودم. این شد آقا، همینجوری گذشت. درآمدم اوکی شد. گوشیمو فروختم، کردم پوکو X3 پرو یا پوکو X4 پرو. ما خریدیم 5G 8 میلیون خورده. بعد از اون همینجوری درآمد داشتم. اینجا که پوکو X3 رو داشتم، به نظرم آره درآمد دلاری یوتیوب هم شروع شد. چنلم مانیتایز شد. خب چنلت که مانیتایز میشه میتونی به میتونی درآمدتو نقد بکنی توی ایران. یعنی مثلا من درآمد دلاری داشتم توی ایران، ماهانه واریز میشد به حسابم. حالا جلوترم بهتون 2 تا دوره آموزشی رایگان معرفی میکنم، بهتونم یاد میدم، کمکتونم میکنم به استقلال مالی برسید. این از این گذشت. آره همینجوری درآمد دلاری داشتم، درآمد ریالی هم داشتم از یوتیوب. پروژه میگرفتم، کار میکردم، پول در میآوردم. پوکو X3 رو فروختم، کردم آیفون 11. خوشحال بودم آقا. آیفون اول یه آیفون ببخشید X 64 گیگ ریجسترم نشده بود، با 1000 تا بدبختی دادمش پس، رفتم یه آیفون 11 خریدم 28 میلیون تومان. بعد از اینکه آیفون 11 رو خریدم همینجوری داشتم کار میکردم. آیفون 12 پرو هم خریدم و بعد آیفون 11 هم فروختم، 12 پرو خریدم. آیفون 12 پرو رو که خریدم آره اینجا یکم اذیت شدم، 1-2 هفته دستم بود، رفتم فروختم. S23 اولترا تازه اومد، الان هم که دارید میبینید S23 اولترا دستمه، دارم باهاشون اصلا تولید محتوا میکنم. دارم میگم که آقا این روند یواش یواش بود ولی توی یوتیوب شد. بعد قبل از اینکه آقا اصلا من کار بکنم و توی یوتیوب بتونم بهتر کنم، همینجوری داشتم پولم در می آوردم. یه سویت برای خودم ساختم. الانم میخوام برم این سویت رو کلا رکورد بگیرم نشونتون بدم. آقا ما اومدیم توی این خونه، اینو در نظر داشته باشین تا من کلا سویت رو بهتون نشون بدم. و جایی که برای خودم درست کردم و ساختم، اینجا شیشه شکسته. اینا هم پلاستیک زباله است، به خاطر اینکه این درو هم ببندیم. آره خاطر اینکه نور نیاد داخل، پرده و همه چیزم دادم، همه کار کردم که آقا فقط نور نیاد داخل. اینم آقا کل زندگی ماست. اینجا آشپزخونه و یخچالی واسه خودمون تونستیم فراهم بکنیم و کل زندگیمون رو
توی یوتیوب اینا تمام تجهیزات و کل زندگی منه. اینم بهت بگم ببین اصلا نمیخواد، من مثلا همین الان که پولم دارم نمیرم سافت باکس گرون بخرم، اینا مثلا با کارتون ساختم دارم ازش استفاده میکنم. حتی من ببین داری صندلیمو میبینی، همین ویدیو که الان داشتم میگرفتم صندلیم خرابه و یه بالشت گذاشتم دارم استفاده میکنم. اصلا نیازی نداری که آقا حتما بهترین تجهیزاتو داشته باشی. خب این سویتر رو که دیدی، اینم میخوام جریانش بهت بگم که آقا چی شد ما اصلا اینو ساختیم. ما با پدر بزرگم قرار شد یه خونه رو بخره، ما وارد این خونه شدیم، دیدیم حیات خیلی بزرگی داره. منم یه خورده کار کرده بودم، پول داشتم، نه اینکه یه روزه بیام اینو بسازم، شاید 6-7 ماه شد تا همینی که ساختم شاید نزدیک 200 میلیون شد. یعنی کلا پولش توی یوتیوب، اینستاگرام و طراحی سایت درآوردم. ببین نمیخوام بیام مثل اون افراد کت و شلواری بهت بگم وای من این خریدم اون خریدم، نه اصلا فقط دارم بهت نشون میدم که واقعا میشه. ببین من هیچ وقت اون آدم کت و شلواری نبودم، شاید یه بار یا 2 بار اصلا کت و شلوار بیشتر نپوشیدم و مثل 2 تا دوست هستیم با هم، دارم بهت میگم که آقا واقعا میشه، نشونت میدم که تو هم، من تونستم کل زندگیم واقعا تغییر کرد، تو هم میتونی، اصلا نگرانش نباش. این ببین کن افکار تبدیل به اجسام میشن. من یه روزی هیچ وقت یادم نمیره نشسته بودم در مغازه پدر بزرگم و این سیستمی که الان داری میبینی و پدر بزرگم و یکی از پسرامو هم کنارم نشسته بودن، گفتم من یه روزی یه کامپیوتر میخرم 60 میلیون. دوتاشون مسخره‌ام کردن، گفتن وای تا 60 میلیون میخندیدن. ولی دقیقاً روزی که رفتم سیستم بستم یه 60-70 میلیونی شد همین سیستمه. خلاصه که ذره کار کردم و به اون چیزایی که میخواستم رسیدم و از خدا خیلی خیلی ممنونم که بابت تمام چیزایی که به من داده، تمام سلامتی و شکرگزارم. خلاصه که تمام اینا رو بهت گفتم که بدونی واقعا میشه. حالا راجع به یوتیوب میخوام بهت بگم، ببین اینستاگرام خودمونین دیگه شده کلا چرت و پرت و محتوای زرد و دنس و رقص و نمیدونم ویدیوهای الکی و لخت شدن و چالش‌های چرت و پرتی که به درد نمیخوره. ببین نه یوتیوب خوبه نه اینستاگرام، اگر ازش پول در بیاری به دردت میخوره. وگرنه هم یوتیوبی که من دارم بهت میگم، هم اینستاگرامی که دارم بهت میگم، اینا جز وقت طلب کردن کاریو ندارن مگر اینکه ازش پول در بیاری. واقعا میشه. حالا نحوه درآمدزایی یوتیوب چطوره؟ یوتیوب بابت بازدیدهایی که بهت میده، خب ببین شما همین ویدیویی که مثلا داری میبینی شاید هم وسطش هم اولش تبلیغات دیدی، همین تبلیغات یوتیوب میره با یه سری شرکت ها و کمپانی ها قرارداد میبنده بابت مثلا اینقدر بازدید درآمد دلاری میگیره. خب درآمد دلاری که گرفت 55% گیر من میاد، 45% گیر خود یوتیوب میاد. خب ما تحریمیم، نمیتونیم اینا رو نقد بکنیم. با یک سری شرکت های واسط میایم قرارداد میبندیم، 18% درآمد رو برمیدارن، 18 تا 16% رو برمیدارن، ماهانه درآمدمون رو واریز میکنن به حسابمون. الان دلار 90 تومنه. روزی که من ویدیو ساختم 30,000 تومن بود، 3 برابر شده. 2 ماه دیگه دلار میشه 100 تومن، میشه 150 تومن، سال دیگه میشه 200,000 تومن. کفش پا کردن خیلی خیلی راحت تره اینه که بری دنیا رو فرش بکنی. تو که قدرت اینو نداری که بری با دلار بجنگی، ولی آخه درآمد دلاری تو داشته باش. من کاملا اینا رو میخوام بهت رایگان یاد بدم. حالا چطور؟ ببین من یه کانال تلگرامی رو زدم، لینکش هم توی دیسکریپشن میذارم. نمیخواد چیزی کامنت بکنی، نه اصلا منتی، نه کاملا رایگانه. تمام تکنیک ها و ترفندها رو واسهتون گذاشتم اونجا، کل یوتیوب، نحوه نقد کردنش، درآمد دلاریش، همه چیزش رو کامل بهت یاد دادم. این پیج اینستاگرام من هست، فالو کن. سوالی داشتی ازم بپرس. این کانالم واسه توی دیسکریپشن گذاشتم، میتونی واردش بشی، آموزش ها رو ببینی. سوالی داشتی میتونی ازم بپرسی. شماره تلفنم هم واسه گذاشتم توی دیسکریپشن، کاری داشتی بهم زنگ بزن. این از این کاملا این دوره آموزشی رایگان یوتیوب و کسب درآمد دلاری، دیگه چی از این بهتر میخوای؟ اگر کمکی از دست من بر اومد، هر چیزی خواستی من واسه روی سر میذارم. کمکی خواستی، ببین یوتیوبری نیست توی ایران که آقا شماره تلفنش اصلا توی دیسکریپشنش بذاره. من توی چنل آرتم هم شماره تلفنمو نوشتم، بعضی موقع زنگ میزنن با هم صحبت میکنن، وای محمد حسین خودتی، دمت گرم، مرسی بابت ویدیوهاتون، آقا عشقی، من خیلی دوستتون دارم و با هم پیش میریم تا 100K سابسکرایب. هدف اول من هستش و توی 1-2 سال آینده قطعا به این هدف میرسیم با هم دیگه. شما هم خانواده، جزئی از خانواده منین، خیلی دوستتون دارم. این ویدیویی هم که داری روی اندسکرین میبینی دوره رایگان آموزش طراحی سایت با وردپرسه
40 ساعت آموزشه. اگر دوست داری طراحی سایت یاد بگیری این ویدیو خیلی خیلی میتونه بهت کمک بکنه. دوره هم کاملا رایگانه، توی یوتیوب هم برگزار شده، ویدیو رو ببین و از طراحی سایت کل طراحی سایت رو کامل یاد میگیری و نحوه کسب درآمد ازش رو کامل بهت یاد دادم. دورم کاملا رایگانه. سوالی چیزی داشتین توی کامنت ها بپرسین. پیج اینستاگرام هم باز هست، میتونید بهم پیام بدین یا توی تلگرام یا بهم زنگ بزنید. کمکی از دست من بر بیاد واسهتون کم نمیذارم، ولی حتما تو اون کانال تلگرام عضو بشین و یوتیوب رو شروع بکنید و کسب درآمد دلاری خودتون رو انجام بدین.